مرد از وجود مار خبر نداره. زن نمیدونه که یه سنگ داره کمر مرد رو له میکنه. زن با خودش میگه من دارم میافتم و نمیتونم برم بالا، چون اگه برم مار نیشم میزنه. چرا مرد یکم بیشتر زور نمیزنه و منو نمیکشه بالا؟ مرد با خودش میگه من دارم از شدت درد میمیرم، ولی بازم تا جایی که میتونم دارم دختر رو میکشم بالا. چرا اون یکم بیشتر تلاش نمیکنه و بالا نمیاد؟ نکته ی داستان اینه، تو فشاری که طرف مقابل زیرش قرار گرفته رو نمیبینی، همونطور که اون درد تو رو نمیبینه. این یعنی زندگی، چه سر کار باشه، چه با خانواده، چه با آشناها. باید سعی کنیم همدیگر رو درک کنیم، یاد بگیریم شفافتر فکر کنیم و بهتر با هم ارتباط داشته باشیم. کمی فکر و صبر خیلی چیزا رو بهتر میکنه. اگه رشد رو دنبال نمی کنی، احتمالاً دیگه هیچ وقت ما رو نمیبینی. ولی اگه این کار رو انجام میدی، تبریک میگم. تو هر روز در حال رشدی.